دختر 16 ساله دارد. همین دختر 16 ساله ش یک بار حالش ببینید. ما 16 را پر کرد 17 نداشته. اصلا بین همیه عقلش نمیگیر، نه بخوردن نه بپوشیدن. سلام علیکم تماشابینای کانال بابا جان میدیا. برادرو خواهش میکنم که همین نوار ما را تا آخر تماشا کنین. انا یک چیزی مهمه باید بگم. خب برادرو راستی گپ یک طولی نمیدونم 4 یا 5 ماه زیاد شد که یک گپا به حد بسیار خواهش که ثابت که خیلی در نصیبش نبوده. هر وقتی که مراجعت میکنم اچرت زیاد بود، نوبت زیاد بود بگم ویدیو. خیلی الله نه سبب قطعی ما این ویدیوشم میمونیم. خواهش میکنم تا آخر تماشا کنین. ما باوری دارم اگر آدمی که دلش همی سنگ باشه، ما باور دارم که عمدانی دردش میکنه، زیاد علامت میکنه. والله یعنی خودم همین حال دیدم. راستی گپ مرا مراجعت کرد، من نمیدونستم تا این درجه را مثال در خیلی وضعیتن، در خیلی حالتن. انا خلاص که از با هم کسا میبینیم برادرها. فقط خواهش ما همین قید برادرها که فقط همین قید برادرها که دست کمک تونه دراز کنین. این همین قدر چیز برادرها. نمیخوام که ویدیو را دراز بد کنم. کدامی که اول مرا تماشا کردی طول 1 سال شد، بگیم شاید زیادتر شد، ما همین آدما را نوار میکنیم. آدمایی که ما را زیاد تماشا کردی الکی خودش میدونه دیگه. شرط نیست که با ما در این موضوع گپ بزنم. هر کسی خیر میکنه برای الله میکنه، برای دنیای خودش میکنه. خب برادرها ویدیو یا پر میمونم، با دقت تماشا کنین. انا خدا نگهبانتون باشه در هر کجای هستین. از او رحمت به همون نفرایی که انا لایک میمونه، ویدیو ما را دستگیری میکنن. همه احتیاجمندا را بگیم هر یک نواری که ما میکنیم دست کمکشون دراز میکنه. انا الله همه تا خیراتون قبول کنه. همین کامنت های نویسندگی شما هم میتونه سبب شود که ویدیو ما پخش شود و اپا کمک کنن. انا فرق نداره برادر جانا ببینید که کدامی که کامنت نویسندگی داجه میتونین که کامنت های نوشتگی امورا لایک مونین، امی هم میتونه ویدیو را پخش کنه. خب کدامی که وقت داشته باشین میتونین که خیر کده هم نتونین 1 4 تا 5 تا کامنت بنویسونین. بخواست الله ویدیو تیزتر پخش میشوه، امی اپرا یاردم میکنن. به خاطر که اپا چند خشید که ما مراجعت میکنه برای همین خاطر. انا خلاصه برادر جانو یک بار خواهش میکنم خاصه برای الله همین اپرا دست کمکتونه دراز کنین. ویدیو را تا آخر تماشا کنین. از اپا هم گپ میزنه. دختر 16 ساله داره. انا همین دختر 16 ساله ش یک بار حالش ببینین. خدا نگهبانتون باشه برادرها در هر کجای هستین. الله خیرتونه قبول کنه. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. صبح خوبه بچه جنای من. انشاءالله چه حال دارین؟ من یک مادری علمدار، یک مادری که دختری کسلی دارم. خواهش میکنم، التماس میکنم تا آخر همین نواری مرا تماشا کنید، گوش کنید. چنین زود قوتان در جناب به من کمک کنید. من مجبور شده و عجز آمده و با جان میدیا مراجعت کردم که همین مرا دستگیری کنید. این حال من و حال خانه من. این دختری کسانی بین همیه عقلش نمیگیر، نه بخوردن نه بپوشیدن نه بگشتن. همسالای همه مکتب میره، همه میبره تازگی رفتن. هیچ کار دستش نمیبینید. دختری ما 16 را پر کرد 17 نداشته.
این حال خانه من تلویزیون هم شیشه نداره. شوهرم پرت دارم و من تو کودک تسلی دارم. کودک من چایده مثل نگاه بی نمیکنم. خیلی میکنی حتی زندگی تو پیش ببر. با مادر کودکان رو پرت افتاد. التماس برادرای اهل اسلام، برادرای خیر خواهم، التماس یاردمم کنید، کمکم کنید، دستگیریم کنید. همین شرایط من برام فرزند و بیمارخانه رو تبابت بگیرم. خدای است که شاید که دعای شما و خیر شما باش، خداوند هم فرزند من شفا بده. و این شعری در این ثواب انشالله که شما هم شعری کن. خداوند یگان بنده رو محتاج یگان بندش نکنه. پروردگار یک میتی 1000 بتتون 1000 میتی الله میلیون تا بته. خدا جا هر روز خالی را نبینه، زاری را نبینه. پروردگاری که جا باشه تن تا صحت باشه.